با سلام، با یک آموزش دیگه در خدمت شما هستیم. امروز می‌خوایم آموزش ساخت ترانزیشن رو به شما یاد بدیم. خب برای این کار عکس اول یا ویدیوی اول رو اینجا قرار میدیم و لایه ترانزیشنمون که به صورت متن هست و لایه بالا قرار میدیم، در این صورت که انتهای عکس پایین قرار بگیره و عکس بعدی رو زیر اینی که قرار بگیره. در اینجا ما چه تصویری داریم، ولی ما میخوایم که بعد از اینکه به ترانزیشن رسیدیم تصویر بعدی به نمایش بیفته. برای این کار میایم تو قسمت افکت، متن رو تایپ میکنیم و گزینه ترش متن رو لایه دومی قرار میدیم و دیگه قسمت متن رو روی ویدیو 3 میذاریم. خب حالا چیز دیگه ما داریم چنین چیزیست.